در درجه اول توحید همون گنجینه است که هیچ چیزی به وزانت و اهمیت او نمیرسه، چون عبودیت خدا بشر را از بردگی و بندگی دیگران خلاص میکنه. گرفتاری بشر اینه دیگه، گرفتاری بشر در چنگ دیگران اسیر بودنه. در طول تاریخ هم همین بوده. این با بندگی خدا از بین میره. اگر چنانچه انسان بنده خدا باشه به معنای واقعی کلمه، توحید را که نفی عبودیت غیر خداست، این رو به معنای واقعی کلمه پیش تمسک کنه، این